امروز میخوایم یه کاور پست خفن طراحی بکنیم. طبق معمول برنامه پیکسل لاب باز میکنیم، از بخش پس زمینه میریم و عکس مورد نظرمون رو وارد صفحه میکنیم و از بخش المان ها یه دونه مربع رو به صفحه اضافه میکنیم. جاشو تنظیم میکنیم، دقیقاً تو مرکز صفحه قرارش میدیم. صفحه رو به سمت پایین اسکرول میکنیم و یه رنگ دلخواه براش انتخاب میکنیم. من رنگ آبی رو انتخاب میکنم. بعدش از بخش لایه ها میام و لایه‌اش رو قفل میکنم. دوباره یه دونه مربع وارد میکنم و این سری با اهرم ردیوس گوشاشو گرد میکنم و رنگش رو رنگ مشکی انتخاب میکنم. سایزش رو تنظیم میکنم و این رو هم دقیقاً مرکز صفحه قرارش میدم. این رو هم لایه‌اش رو قفل میکنم و از نوار ابزار پایین لایه ها میام و این دوتا لایه رو با هم دیگه یکی میکنم. بعدش همون لایه رو قفل میکنم. همون لایه رو انتخاب میکنم و با استفاده از ابزار ایریز کالر میام و اون بخش سیاهی رو حذف میکنم، جوری که فقط یک مربع داشته باشیم که داخلش گوشه گرد هست و پس زمینه ما مشخص میشه. تو مرحله بعد برای اینکه کارمون رو جذاب‌تر کنم میام و با ابزار شکل یه دونه نیم دایره وارد صفحه میکنم و جاش رو این پایین کادرم تنظیم میکنم تا بتونم آیدیم رو اونجا قرار بدم. اینجا میخوام که یه گرادینت مشکی وارد صفحه بکنم و زیر متنم قرار بدم تا خانای متنم رو بیشتر بکنم. برای این کار یه دونه مربع یا مستطیل وارد صفحه میکنم، سایزش رو تنظیم میکنم و رنگش رو روی حالت گرادینت قرار میدم، به اضافه رو میزنم و از سبک‌های بالا سبک از بالا به پایین رو انتخاب میکنم. یکی از اهرام‌هاش رو مشکی قرار میدم و اهرام دیگرش رو روی ترانسپرنت یا اوپاسیتی 0 قرار میدم که در واقع طیف رنگی ما از مشکی به سمت بیرنگ حرکت بکنه و این طیف رنگی همون گرادینتمون رو این پایین جاشو تنظیم میکنم. بعدش هم میام و لایه‌اش رو به پایین ترین لایه انتقال میدم. تو مرحله بعد لایه متن رو میارم بالا، ادیت رو میزنم و تیتر کاورم رو مینویسم. فونت دلخواهم بهش اعمال میکنم، یه دونه ازش کپی میگیرم تا تیتر کاورم کامل بکنم و بعد سایزشون و جاشون رو تنظیم میکنم. اینجا هم فکر میکنم که گرادینت باید این مقدار تغییر بکنه. لایه‌اش رو انتخاب میکنم، ادیت رو میزنم و شدت رنگ مشکی رو توی این گرادینت بیشتر میکنم. حالا فکر میکنم خانه متن بهتر شد. تو مرحله آخرم میام یه دونه متن جدید وارد صفحه میکنم، ادیت رو میزنم و آیدی پیجم رو مینویسم، رنگش رو سفید میکنم و اون پایین توی نیم دایره قرارش میدم. مرسی که تا اینجا همراهم بودی. اگه این آموزش خوشت اومده 3 تا قلب قرمز برام کامنت بذار و لایک و بکوب و الان طرف سیو کن و ازش استفاده کن. آموزش تولید محتوا با گوشی. monahadavi.ir